تو این ویدیو بچه‌ها قرار در مورد آنالیتیک، تب آنالیتیک صحبت بکنیم و ببینیم که این تب آنالیتیک چجوری میتونه به ما توی تشخیص و درک بهتر نمودارها کمک کنه. حالا گزینه‌های مختلفی داخلش وجود داره که ما بخش اول رو روی سامورایزیشنش میریم جلو، یعنی اون تب سامورایز، و ببینیم از مثلا کانستنت لاین ها، اوریج و میدین یا حتی باکس پلات و توتال چجوری میتونیم استفاده بکنیم. گزینه هاییه که باز توی مبحث نموداری خیلی میتونن بهتون کمک کنن و تحلیل خیلی عمیق‌تری بابت این موضوع داشته باشید. بریم با هم دیگه اینو روی تابلو با هم ببینیم و ببینیم چجوری میشه ازشون استفاده کرد. خب طبق روال قبل ما میایم یه دونه بارچارت بر اساس ساب کاتگوری و سیلز رو قرار میدیم. خب اینجا دارید میبینید یه تبی داریم به اسم دیتا و یه تبی داریم به اسم انالیتیک که خب تو تب انالیتیک شما کانستنت لاین رو دارید. یک لاین ثابته بچه‌ها، این لاین ثابتی هست که شما قرار میدی و نمودارهاتون میتونی اون روندها رو میتونی با این خط مقایسه کنی. این خط ممکنه که تارگت شما توی فروشتون باشه. حالا میتونه تارگت به صورت روزانه باشه، میتونه به صورت ماهانه باشه یا میتونه به صورت سالانه باشه. گزینه خوبیه که شما ببینید میزان فروشتون آیا از اون خط فراتر رفته یا نه. وقتی موقع استفادهش فقط شما لازمه که درگ کنید بیارید روی تیبل قرار بدید. ببینید کادر رو که نگه میداری توسی میشه و داخل ویژوال رنگش حالت نارنجی میشه. یه خطی براتون قرار میده، خط مرجع روی عدد 8532. عدد رو میتونید اینجا تغییر بدید. من مثلا میخوام بذارم روی تارگتم روی 80,000 تا باشه. 80 1 2 3 هزار. اوکی، اینتر رو نمیزنید، خودش اعمال میکنه و شما میتونید ببینید. حالا ولیویی که میخواید تعریف کنید اون ولیو ممکنه تارگتتون باشه. بیشتر بچه‌ها میرن سمت اینکه اینو تارگت کنن. ما حرفی از میانگین نمیزنیم، چون میانگین، خط اوریج یا میدین، اونا داستاناش رو متفاوته. شما روی این میانگین یا میدینی که میشه میانه میخواید استفاده بکنید، میاد محاسبات رو انجام میده و اون نقطه وسط یا نقطه میانگین رو برای شما پیدا میکنه. ما اینجا حرف از تارگت داریم میزنیم. تارگت ما روی چه عددیه، ما چقدر فروشمون بالای تارگت بوده، چقدرشون پایین تارگت بوده. شما با کانستنت لاین ها میتونید خیلی راحت این کار رو انجام بدید. یک عدد ثابت رو براتون میگیره که همون تارگتتون میشه و به شما این قابلیت رو میده که حالت مقایسه رو داشته باشید. خیلی راحت شما میتونید اینجا مقایسه کنید، ببینید کدوم یکی از ساب کاتگوریاتون بیشترین فروش از تارگت یا کمتر از تارگت رو واسهتون زده و خیلی راحت میتونید این موضوع رو بررسی کنید. خب من یه دونه دیتا هم روی خود ستون ها قرار میدم که این تحلیلش برای ما راحت تر باشه. این عدد و تارگتی که شما دنبالش هستید به راحتی اینجا قابل پیاده سازیه و شما میتونید با این خط ثابت این رو اندازه گیری بکنید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.